عکس همیشه خب چون بدون واسطه صحبت میکنه باعث میشه که مخاطب تلنگری تو ذهنش بخوره که این چه اتفاقی میفته. از سانسور وقتی صحبت میکنیم، از زندگی روزمره صحبت میکنیم. در ایران وقتی شما درگیر با کار رسانه هستید، یعنی زندگی روزمره شما دچار سانسور هست. من کتاب نبض زمان رو دادم به وزارت ارشاد برای گرفتن مجوز و بعد از ماها پیگیری بالاخره یه روزی آقای به من زنگ زد، گفت که بیا صحبت کنیم با من. من رفتم اداره کتاب وزارت ارشاد، گفت اینا رو همه‌شو می‌خوای چاپ بکنیم؟ گفتم بله دیگه، اینا ماکت کتاب است. یه کاغذ جلوی من گذاشت، گفت اینایی که من میگم رو بنویس، گفت این عکسو چاپ نمی‌کنم. همینجوری 9 تا عکس برا من لیست کرد که عکسایی بود که مثلا از نظر ایشون مشکل داشت. من به خاطر اینکه این کتاب چاپ بشه با بعضیش موافقت کردم. رسید به عکس 18 تیر. گفت اینو برای چی میخوای چاپ کنی؟ گفتم که خب این اتفاقی بوده افتاده دیگه، خیلی مهمه. گفت اتفاقی بود که افتاده دیگه، هر اتفاق مهمی رو که نباید چاپ بکنی، اینم حذف کن. من گفتم خب اینو حذف بکنین دیگه، من نمیخوام کتابو چاپ بکنم. خلاصه ما اونو اونجا نجاتش دادیم. رسید به عکس آقای خاتمی. آقای خاتمی که عکس آخوندک روی عمامش. گفت اینو که دیگه اصلا نمیتونی چاپ بکنی. این توهینه به آقای رئیس جمهور. گفتم آقا جان این کجاش توهینه؟ اینو خود آقای خاتمی امضا کرده برای من و سندش این هست که این عکس است. خلاصه ما اومدیم بیرون، کتابو ما چاپ کردیم. دوره عوض شد. دوره که عوض شد رسید به دوره آقای احمدی نژاد. حالا این کتاب ما بیرونه و من عکس کوی دانشگاهم گذاشتم رو جلد کتاب. دوباره یک ممیزی دیگه شد. به من گفتن آقا جلد کتاب رو باید عوض کنی. گفتم بابا من جلد کتاب شوخی آخه. مثلا اون موقع من مبلغ 10 میلیون تومان هزینه از جیب شخصی میدادم چون کتاب من خودم چاپ کرده بودم. گفت نه اینو باید عوض کنی. گفتم این داخل جلد کتاب چاپ شده. گفت داخل فرق میکنه با جلد کتاب. رسید به عکس آقای احمدی نژاد که دادگاه روزنامه سلام بود و من توی کتاب چاپ کرده بودم. گفت این که اصلا نمیتونه پخش بشه کتاب. در نتیجه ما مجبور شدیم تمام اون صفحاتی که آقای احمدی نژاد بود یکی یکی از کتاب پاره کنیم. همه اون ورقه ها رو از من گرفت. یه سری شما نجات دادیم که الان دیگه تو بازار. اون موقع مثلا دیگه سال 15 سال پیش بود، میگفتن کتاب نبض زمان با احمدی نژاد، بی احمدی نژاد، اینجوری معروف شده بود تو بازار. یا مثلا من عکسی بهتون بگم از آقای احمدی نژاد که وقتی در میدان آزادی صحبت میکردم، من یه لحظه دیدم یه نفر نشسته پشت آقای رئیس جمهور و پرچم ایرانو گرفته دستش. یعنی شما تصور کنین 45 دقیقه مثلا رئیس جمهور داره صحبت میکنه، یه نفر از زیر همینجوری پرچم ایرانو نگه داشته. خب این عکس نمادین میشه، یعنی همه چیز مثل یک خیمه شب بازی انگار. من عکسی میگرفتم مثلا از رژه که مثلا آخوند وایستاده میدونم پرتقال پوست میکنه، خب فرداش من دوباره ممنوع ورود میکردم به برنامه‌های ارتش. خب آقا اون آخوند توی رژه نظامی نباید پرتقال پوست بکنه. اینجا شما اومدی رژه ببینی، اینجا جای میوه خوردن نیست. به خاطر محدودیت‌هایی که بعد از ریاست جمهوری آقای احمدی نژاد بر من پیش اومد، خیلی در واقع سخت شده بود کار من. علاقه من به عکاسی مستند این راه نجات من بود. در واقع رفتم سراغ زندگی اقلیت‌ها و بخشی از این اقلیت‌ها خوب زندگی یهودی‌ها بود. ولی باز دوباره یه شانسی که پیش اومد برای من این بود که آقای احمدی نژاد یهودی‌ها رو در واقع یه جورایی آورد رو صدر اخبار با انکار هولوکاست و خب همین باعث شد که من و همسرم پروانه وحید منش بریم سراغ یک کاری که 2 سال حدودا وقت ما رو گرفت. تمام شهرهای ایران رو، جاهایی که یهودی ها زندگی میکردن رو سفر کردیم.
تونستیم باشون زندگی بکنیم، یه جورایی تا جایی که امکانش بود بخش‌های پنهان زندگی اونها رو عکاسی بکنیم. من تعبیرم این هست که در خوف و رجا زندگی میکنن، در یک ترس ناپیدایی همیشه روی زندگیشون هست به خاطر وصل شدن دینشون به اسرائیل. بعضی از شهرها من عکاسی کردم که شعارهایی روی دیوارهایی که محل سکونت اینها بود می‌نوشتند. مثلا روی کنیسه ها کلمه جود می‌نوشتن، این کلمه حالت توهین‌آمیزی داره، یا اسرائیل رو در واقع به صورتی که دیکتش رو هم حتی غلط می‌نوشتن. مثلا دانیال نبی پیغمبری هست که مال بنی اسرائیل، و این در واقع وضعیت یه جوری شده که الان برعکس شده، یعنی مسلمان ها اونجا رو صاحب شدن. نه تنها هیچ نشان عبری روی قبر دانیال نبی نیست، تنها 2 ساعت به کلیمیا و یهودی ها اجازه میدن که این قبر رو زیارت بکنن در یک روز، در سال یک روز. و این گنجینه شد که بتونیم در واقع درخواست بدیم برای مجوز چاپ کتاب در ایران. متاسفانه با درخواست ما مخالفت شد. متهم به این شدیم که از اسرائیل پول گرفتیم تا این در کشور اسلامی یهودیت رو تبلیغ کنیم. و خب اینجا نقطه پایانی بود که در واقع کار من مخصوصا، چون ممنوع کار شدم و مجبور شدم از ایران خارج بشم. من شانس این رو پیدا کردم که یک سفری به اسرائیل داشته باشم که بخش دوم این پروژه من بود که مخصوص مهاجرت هست. در واقع یهودیان در مهاجرت رو دارم تصویر میکنم، چون دیگه یک جورایی با زندگی خود من عجین شده الان. یه مقداری خب وقتی شما در یک جامعه زندگی میکنی که خودت در واقع اقلیت شدی، این حس رو راحت تر میتونی بگیری که این آدم ها چجوری در ایران زندگی میکردن. شاید اصلا قابل قیاس نیستش این چیزی که من الان دارم میگم، قیاس زندگی خودم با اونها در ایران یه جوری خیلی غیر منطقی هست، چون اونا تو وطنشون بودن و یه جوری غیر خودی بودن. من که رانده شده هستم، من هیچ انتظاری از این جامعه که نمیتونم داشته باشم. این جامعه فقط در حد اینکه امکان زندگی به من داده، من خیلی قدردانش هستم. ولی اصولا میخوام بگم که تبدیل شده الان دغدغه من به تصویر کردن زندگی ایرانیانی که در خارج از کشور هستن و به صورت اجبار وطنشون رو ترک کردن. بخشیشون یهودی‌ها هستن.